کجا فکر میکنم کارتون تمامه؟ وقتی که دیگه نخوام روش کار بکنم فکر میکنم کارم تمامه. اما واقعا به این معنی نیست که الالعبد تمومه. خیلی موقع ها یه لطه های دیگه ای وارد کارم میشه، اینا رو که میچینم تمومه از نظر من، ولی بعد دوباره واردشون میشم، یه چیزای دیگه بهشون اضافه میکنم، پاکشون میکنم. شاید این که من یه جایی اینا رو فیکس میکنم و قاب میکنم برای جلوگیری از اون تخریب است. در واقع من بیشتر توی کارم هی میرم جلو و تخریب میکنم، دوباره از توش یه چیزی در میارم. وقتی که فرح کنارمه نمیذاره من خیلی وارد این بازی بشم، یعنی یه جایی به من میگه بسه بذار کنار، و خیلی موقع حتی اینا رو برمیگردونه قایم میکنه، میگه بذار بعدم بهشون نگاه کنی. بنابراین انگار نقاشی کردن من عین پروسه زندگیمه، هیچ وقت پایان نداره تا وقتی که بمیرم نمیدونم. من بخش اصلی کارام طبیعتاً از ذهنم نشأت میگیره، ولی تمام ذهن من اثر گرفته از اتفاقاتیه که بیرون ذهنم داره پیش میاد. خیلی موقع‌ها وقتی که کار میکنم نمیدونم دیگه باید با کارم چه کار بکنم، چجوری ادامه بدم، برم جلو. یهو به نظرم میاد که من یا اصلا نقاشی کردم بلد نیستم، یا اصلا من نبودم اون کار رو کردم، کسی دیگه بوده که اون کار رو کرده، یا اینکه اصلا ولش کن دیگه نمیخوام کار کنم. بنابراین میذارم کنار کاری که بوده و میرم سراغ یه کاری دیگه. خیلی موقع ها توی اون حالی که هستم اصلا نقاشی دیگه نمی کنم، یا کتاب میخونم، موسیقی گوش میدم تا دوباره برگرده اون حالت. ولی تجربه‌ام بهم گفته که اگر سر یه کاری ببینم که نمیتونم برم جلو، اون کارو هیچ وقت نمیتونم تمومش کنم. بنابراین خیلی موقع ها اون کارهایی که بعداً میگم کارهایی که به نتیجه رسیده رو ولی باهاشون رابطه نشده یا نتونستم پیش ببرم، اونا رو به طور کامل روش رنگ میزنم، از توش دوباره بعدها یه چیزی در میاد. شده در مدت طولانی نقاشی نکنید؟ من متاسفانه برام پیش اومده که برای مدت طولانی نقاشی نکنم. شاید چند ماه پیش اومده که کار نکنم، ولی همچنان این به این معنی نیست که توی اون لحظات من نقاشی نمی کردم. من در واقع نقاش پرکاری نیستم، ولی همیشه دارم نقاشیم، یعنی توی ذهنم دارم میسازم اون چیزهایی که میخوام نقاشی بکنم. ممکنه بعداً هم یادم نمونه که من تو ذهنم چی ساختم، ولی وقتی با بومم روبرو میشم طبیعتاً اونایی که ساختم رو وارد کارم میکنم. بهترین توصیه‌ای که به من توی مسیر هنریم شده این بوده که یک هنرمند لازم نیست که کارشو تموم کنه. تو قرار نیست که کاری که میکنی رو هم به کسی نشون بدی، هم اون رو حتما ارائه بکنی به عنوان یک کار تموم شده. و این توصیه رو حمید ساهر به من کرد وقتی که من 18-19 سالم بود. وقتی که میدید که با چه وسواسی میخوام یه کاری رو تموم بکنم
یا حتما برام مهمه که آدما راجع به کارم چی بگن. زمانی که کارمون رو میچیدیم توی کارگاه، توی تالار نقش، که معلم نظر بده، بچه ها نظر بدن و من میخواستم برسونم به اون نقطه. همیشه میومد آروم پشت گوش من میگفت پاره کن بریز دور. قرار نیست که مهم باشه که ما چی میگیم. اگه شما بخواید خودتون توصیف کنین چی میگین راجع به خودتون؟ میگم سلام، من آریا اقبال هستم.